یارابون 안녕하세요 مهسا. دوستان سلام، امیدوارم که حال همگی خوب باشه. مهسا یعقوبی هستم، مدرس زبان کره‌ای و توی این ویدیو میخوایم ادامه بدیم نحوه حل کردن سوالات آزمون تاپیک مقدماتی رو با هم دیگه یاد بگیریم. همونطور که میدونین اگر ویدیوهای قبلی رو دیده باشین که براتون همش رو توی پلیلیست تاپیک مقدماتی میذارم، ما تا الان سوالای 1 تا سوال 14 بخش شنیداری تیکی زبان کره‌ای رو با هم دیگه خوندیم و اومدیم جلو و الان توی این ویدیو میخوایم سوال 15 و 16 سوالات شنیداری تاپیک مقدماتی رو با هم دیگه یاد بگیریم که چه جوری میاد و چه شکلیه، چطوری حلش بکنیم، به چه نکاتی توجه بکنیم. اینا رو میخوایم با هم دیگه بخونیم. پس حتما اگر که ویدیوهای قبلی رو ندیدین برین و حتما نگاه بکنید. بریم سراغ سوال 15 و 16 بچه‌ها. کلا سوالای تیکی اینطوریه که ما یه فایل صوتی میشنویم و با توجه به فایل صوتی باید بیایم گزینه مناسب رو انتخاب بکنیم. 15 و 16 هم همینطوریه. اما فرقی که داره اینه که بچه‌ها سوال 15 و 16 گزینه‌هاش عکسن. یعنی گزینه‌هاشون کلمه یا متن نیست، جمله نیست، عکسه و من فایل صوتی که میشنوم رو با توجه به این مکالمه که میشنوم باید تشخیص بدم ببینم این مکالمه برای کدوم یکی از این عکساست، یعنی کدوم یکی از این عکس‌ها نشون دهنده اون مکالمه‌ایه که ما شنیدیم. الان با هم دیگه مثالش رو میبینیم و متوجه میشید منظورمون چی هستش. اما قبل از اون بیام بهتون بگم که بچه‌ها برای اینکه ما بتونیم یه همچین سوالی رو حل بکنیم به چند تا نکته باید توجه بکنین. حواستون باشه وقتی همچین سوالی رو دیدین درجا باید چی کار بکنین. اول از همه قبل از اینکه فایل صوتی پخش بشه، قبل از اینکه فایل صوتی خونده بشه یا حتی اگر وقت نداشتید وقتی که داره خونده میشه یه نکته‌ای باید توجه بکنین. اونم اینه که سریع بیاین عکس‌ها رو چشی بررسی کنین، نگاه بندازین به عکس‌ها و چند تا نکته رو ازش برداشت بکنید. یکی این که این عکس‌ها هر کدومشون کجا اتفاق افتادن، محیطشون چجوریه. مثلا یه عکسی رو می‌بینی شما متوجه میشی که تو اتوبوسن، یه عکسی رو می‌بینی متوجه میشی که تو فرودگاهن، یه عکسی رو می‌بینی متوجه میشی که تو خیابونن، توی مدرسه‌ن، توی دانشگاه. از رو عکس مشخصه که کجا. پس اول از همه مکان رو تشخیص میدین که در حد یه ثانیه است دیگه نگاه می‌کنی متوجه میشی عکسه. بعد یه نکته دیگه که باید توجه بکنیم بهش بچه‌ها اینه که موقعیت قرارگیری دختره به پسره به چه شکله، پسره به دختر، اینا موقعیتشون چه شکلیه، کنار هم دیگه، دور از هم دیگه قرار دارن، توی هر محیطی، مثلا دارم میگم توی یه فروشگاه دختره اون طرف جای فروشنده است یا چی، میدونید این میتونه سریع به چشتون بیاد. این از این. بقیه‌اش دیگه جزئیاته که اگر تونستین میتونین دقت بکنین، اگر نه زمانی که خود فایل صوتی پلی شد میتونین نگاه بکنین. برای مثال بچه‌ها همین عکس رو که می‌خوایم الان روش کار بکنیم و ببینین. ما این عکس رو می‌بینیم تو نگاه اول چیزی که متوجه میشیم اینه تو خیابونن، درسته؟ تو خیابونن. عکس 1، عکس 2، عکس 3، عکس 4 تو خیابونن. اوکی؟ بعد چیز دیگه که میتونیم متوجه بشیم اینه که تو هر 4 تا عکس داره بارون میاد. یعنی اینا رو ما قصد اصلا فایل صوتی رو گوشم نکنیم داره به چشممون میاد دیگه، داره بارون میاد. دیگه چی میتونیم توی یه نگاه ازش متوجه بشیم؟ اینطوریه که توی عکس 1، 3 و 4 چتر دستشونه، تو عکس 2 چتری دستشون نیست. خب تمام شد، کافیه دیگه، بیشتر از این نمیخوایم دقت بکنیم. فایل صوتیش رو که میخوایم گوش بکنیم چی به ما میگه؟ توی فایل صوتی که بچه‌ها پلی میشه بر ما به این شکله که دختره میگه 비가 오네요. 우산이 없는데. 비가 오네요. 우산이 없는데. داره بارون میاد من چتر ندارم. داره بارون میاد من چتر ندارم. اصلا ادامه مکالمه رو نمیخوایم فعلا گوش کنیم. همینجا من میتونم 2 تا گزینه رو رد کنم. دختر داره میگه چتر ندارم، پس گزینه 1 که چتر دستشه و گزینه 4 که داره چترش رو باز میکنه در جا میتونه حذف بشه و ما فقط 2 تا گزینه داریم، گزینه 2 و 3. خب ادامه مکالمه. پسره میگه 그래 저하고 같이 서요. 그래 저하고 같이 서요. واقعا بیا با من با هم دیگه استفاده کنیم. خب وقتی پسره داره پیشنهاد میده که بیا با من با هم دیگه استفاده بکنیم یعنی چی؟ یعنی خودش چتر داره دیگه. پس گزینه 2 که چتری دست پسره نیست این هم حذف میشه و تمام. گزینه درستی که ما دنبالش بودیم و میخواستیم ببینیم که کدوم عکس مرتبط با این مکالمه که شنیدیم، گزینه 3. دیدیم بچه‌ها دونه دونه اول یه 3 موقعیت خودمون تشخیص دادیم، بعد فایل صوتی رو گوش دادیم. حین اینکه داشتیم فایل صوتی رو گوش می‌کردیم یه سری گزینه‌ها رو تونستیم حذف بکنیم با توجه به موقعیتی که وجود داره و در نهایت رسیدیم به جواب اصلیمون.
بازم میگم برای اینکه راحت‌تر متوجه بشیم دارن چی میگن، سطح گرامری و لغت در حد مبتدی خب احتیاجمون هست. خب حالا بریم با هم دیگه بچه‌ها چند تا سوال مثال با هم دیگه ببینیم، سعی بکنید که حل بکنین. اگر تایمش براتون کمه قبل از که جواب بیاد استاپ بزنین، به نتیجه نهایی برسین و بعد پلی بکنین. و هر سوالی که داشتین در مورد هر کدوم از بخش‌ها حتما کامنت بذارین، براتون جوابش رو میگم و کپشن رو هم کامل بخونیم. بریم با هم دیگه نمونه سوالای 15 و 16 هم رو هم حل بکنیم. 15번. 졸업 축하해요. 이 꽃 받으세요. 고마워요. 다시 들으십시오. 졸업 축하해요. 이 꽃 받으세요. 고마워요. 16번. 유미 씨, 빨리 오세요. 잠깐만요. 오랜만에 자전거를 타니까 잘 못하겠어요. 다시 들으십시오. 유미 씨, 빨리 오세요. 잠깐만요. 오랜만에 자전거를 타니까 잘 못하겠어요. 15번. 일어나서 식사하세요. 너무 피곤해요. 조금만 더 잘게요. 다시 들으십시오. 일어나서 식사하세요. 너무 피곤해요. 조금만 더 잘게요. 16번. 기타 치는 게 어렵네요. 좀 가르쳐 주세요. 그래요? 그럼 여기 잠깐 앉아보세요. 다시 들으십시오. 기타 치는 게 어렵네요. 좀 가르쳐 주세요. 그래요? 그럼 여기 잠깐 앉아보세요. 15번. 저거 우리 가방 같은데요? 제가 가지고 올게요. 잠깐만 기다려요. 다시 들으십시오. 저거 우리 가방 같은데요? 제가 가지고 올게요. 잠깐만 기다려요. 16번. 편하고 좋네요. 그런데 좀 짧은 것 같아요. 그럼 이 바지를 한번 입어보세요. 다시 들으십시오. 편하고 좋네요. 그런데 좀 짧은 것 같아요. 그럼 이 바지를 한번 입어보세요.
خب این هم سوالات 15 و 16 بخش تیکه تاپیک مقدماتی که با هم دیگه مثالاش رو حل کردیم. دیدین که سوالا به چه شکل میاد، گزینه ها چطورین، خیلی راحت میشه حلش کرد. فقط باید تمرین داشته باشین و یکم دقت داشته باشین که بتونید فایل صوتی که میشنوین با عکس‌ها با هم دیگه مچش بکنین و میبینین که خیلی راحت میشه با رد گزینه به جواب درست رسید. حتما بهم بگید بچه‌ها که این سوال چطوری بود براتون، سخت بود، آسون بود، راحت الان میتونین حلش بکنین و اینکه اگر در مورد هر کدوم از سوال‌ها که با هم دیدیم سوالی داشتین، نکته‌ای بود، اشکالی داشتین، حتما کامنت کنین، براتون توضیحاتش رو میدم و توی ویدیوهای بعدی میریم سراغ سوالات بعدی تاپیک مقدماتی بخش تیگی. پس هر نظری که داشتین حتما بهم بگین تا تو ویدیوهای بعدی بتونیم بهتر ادامه بدیم. تا ویدیوهای بعدی، نیام.